از کیسکلیسی حرکت کردیم به سمت آلانیا و تصمیم داریم توی مسیر یک جای مناسب برای چند روز کمپ آبازی رو پیدا کنیم. چه خلیج خوشگلی میاد اینجا. به بوی کباب و غذا و متاسفانه بیشتر خط ساحلی رو مجتمع‌های مسکونی پر کردن، جوری که حد فاصله بین شهرها پر شده. لوکیشن یک جای مناسب برای کمپ پیدا کردیم و میریم به اونجا. درختاشون کوچولو کوچولوه. ای تو روحتون بستن. اوکی. But not for motorbike. توی جاده از دور دیدم عده‌ای چادر زدن و مشغول شنا کردنن. تصمیم گرفتیم برگردیم به اونجا و ببینیم آیا برای کمپ زدن و چند شب موندن مناسبه. ببین کجا آوردمتون. میخوام چیکار کنیم یانا جون؟ صندلیمون افتتاح کنیم. همه اینجا دارن شنا میکنن. یه جای خیلی خفنه، یک حالت خلیج کوچولوییه. بهتون نشون بدم. بله، ما یه جای کمپ باحال پیدا کردیم. فردا و پس فردا تعطیل هست و عده‌ای اومدن اینجا برای کمپ. همچنین کلی دختر پسر دانشجو. یاد دانشجوی خودمون افتادم. اگه توی خیابون فقط کنار هم راه میرفتیم، احتمال داشت پلیس جلوی ما رو بگیره. و تصور همچین آزادی همیشه برای ما محال بود. دوستان میبینید که حسابی رنگ و رومون عوض شده. از صبح مشغول آفتاب گرفتن و آبازی بودیم. بعد یه خانواده خیلی باحالی اومدن، یه دایی با خواهرش و بچهای خواهرش و بچه اون یکی خواهرش. بعد اومدن کنار ما گفتن که ما میتونیم اینجا کم بزنیم. ما هم که از قبل کم کرده بودیم گفتیم آره اوکیه و دیشب اینجا بودیم همه چیز اوکی بوده و کنار ما کم زدن و ما هم دعوت کردن که امشب با هم دیگه باشیم. و این چادر ماست، این هم دوستامون هستن. Say hello my friend. Hello. آره دیگه میزمون رو چیدیم اون برم که آتیش روشن کردم. به این هم بقیه دوستانمون. Please say hello to camera. Hello ایران. عزیزم. این خانواده اهل آدانا هستن. تا اینجای سفر متوجه شدیم آدانایی ها خیلی گرم و صمیمی‌ان. از ما خواستن که ناهار رو با اونا بخوریم. یکی از خصوصیات اخلاقی ما در سفر اینه که با آدم‌ها راحت هستیم و راحت میتونیم باشون ارتباط بگیریم. از اولین برخورد که همیشه با لبخند و چهره باز با آدم‌ها روبرو میشیم که اگه از بین همه آدم‌ها بخوان از یکی سوال کنن، اون سوال از ما میپرسن. و همیشه کلی حرف و صحبت داریم که میتونیم با اون آدم‌ها ارتباط بگیریم. خب سوجوکمون آماده شد و ندام اینجا که خوشحال داره میرقصه. خیلی روزای
خوبی داشتیم. یعنی سفر از این ساحل شروع شد. واقعا تونستیم حسابی آبازی کنیم، آفتاب بگیریم دیگه بقیه کارا. اینم از مشروبی که خود ترکیه میخورن به اسم راکی، یعنی خب. راکی. و چی میگن؟ شرفه. شرفه. اینجا ما این دوستای ترکیه‌مون که هستیم صحبت از ایران شد. بعد این خانم گفتش که ما مثلا جرئت نمی‌کنیم که جسارت نداریم که بیایم ایران. بعد گفتیم بعد تصورشون از ایران یه جایی بود که مثلا همه چی محدوده، مثلا خیلی مثلا یه چیزی شبیه همون چیزی که تلویزیون به مردم نشون میده. بعد منم یه دونه از ویدیوهای یوتیوبمون اون که توی گیلانه رو نشون دادم و خیلی تعجب کردن که وای ما چه دریایی داریم، چه جنگلایی داریم. و اون که اتفاقا خونه که دوستامون رفتیم، بعد من گفت مثلا حجابتون چیه؟ گفتم مثلا همین که روسری سرمونه و اینا. و گفت ای چقدر خوب و اینا. تصویری که با ساخته شده ازش دیگه خیلی تاریکه، خیلی تاریکه. و مثلا فکر میکنن که ما با برقه‌ایم یا مثلا با چادر سیاهیم اینطوری. حالا هست چادری هم داریم ولی واقعا قالب کشورمون مثل کشور عربی اینطور نیست که بخواد کسی همه با چادر و پوشیه باشن. بعد براش جالب بود که اینو شنید. حتی تصمیم گرفتن برادرشو در ایران زن بدن و اگر که حالا مایل هستید میتونید کامنت بذارید. بالاخره باز هم ویزای ترکیه بهتر از ایرانه. یه پورسانت که ما میگیریم ولی این وسط انجام میدیم. تو فیلم ها برادرشون رو ببینید، کاری، دستپختش خوب، مؤدب، مهندس مکانیک هم هست و حال به خودمون پیام بدید، خودمون کانکتتون میکنیم. چند سالشون؟ 37 35 ساله. 35 جوونه والا به خدا. خوشگلی ولی براش مهمه دیگه چیکار کنه. Feet up on the dash and the calling open road. Road trip classics on the radio. With your hand tied in mine, there's no such thing as time. Now we can go anywhere you wanna go. دو روز اینجا بودیم و تا تونستیم شنا کردیم و خوش گذروندیم. فردا صبح مسیر رو به سمت آلانیا ادامه میدیم. همچنان تصمیم داریم کمپ کنیم. میریم تا در مسیر آلانیا یه جای کمپ باحال دیگه پیدا کنیم. You have my number. If you came to Iran, call me, okay? Okay. Thank you. Thank you for everything. Bye bye. Bye bye. Nice to meet you guys. Thank you. Okay, thank you. Bye bye. Guys, اینو بگیر من برم بالا پختم. هوا خیلی گرم شده و ما هم باید جای کمپمون رو عوض میکردیم. داشتیم میمردیم از گرما. وقتی راه میفتی هوا یه ذره بهتره ولی وای میسی خیلی شرجیه. خب ندا جونم که اومد، بریم بزنیم به جاده. مرسی که تا آخر این ویدیو با ما همراه بودید. یادتون باشه لایک و کامنت های شما باعث میشه ویدیوهای ما بیشتر دیده بشن. اگر مایل هستید میتونید با پرداخت مبلغ دلخواهتون از طریق لینک زرین پال در داخل ایران و یا لینک پرداخت کریپتو در خارج از ایران از ما حمایت کنید. ممنونیم از همه شما. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار. Place we can go.